सयार तू मेरे इश्क दा निकलिया बेवफा तू अखा किसे होर नाल लाइया सदा मैं मनिया तू मेरा ते मैं तेरे हुन दस मैं किवे वंडा अपनी जिंद जानिया। بابا این دیگه کیه؟ این ماهنوره. بهش سلام کن. مامان جدیدته. چی؟ ماما نمیتونم باور کنم بابا. چطور میتونین همچین کاری کنین؟ من بعدم با حرف میزنم. فعلا مامان جدیدت خسته است و به استراحت نیاز داره. بیا عزیزم، بیا از این طرف. تا کی واسه مادر مردت میخوای سوگواری کنی؟ به خودت بیا دیگه. ببین هر چی میخواست بشه شده دیگه. جلوی مرگو که نمیشه گرفت. ببین دیگه گریه نکن. یالا دیگه گریه نکن و بخند.
تو وقتی بخندی خیلی خوشگل میشی. گریه کردن اصلا بهت نمیاد. گریه رو بس کن دیگه. یالا آفرین. یالا بخند. اینجا رو نگاه کن. ماه نور بیا بیرون دیگه. با گریه کردن زندگی پیش نمیره. نه زندگی تو نه زندگی من. بیا آفرین بیا بیرون دیگه. ببین این داروها به اندازه کافی معده‌مو اذیت میکنه. بس کن دیگه ماه نور. بس کن ماه نور. بیا دختر زود باش. بیا دیگه. از دست تو. ماه نور عجله کن دیگه. چرا اینقدر دیر میکنی؟ چی شده دخترم؟ تو این سن ازدواج کردین و از من میپرسین چی شدی؟ و این دختره بی‌حیا چطور پرو جلوی من اومده و وایستاده بابا ها؟ تو کجا میری؟ همینجا بمون. ببین دخترم، هر چقدر سن داری از لحاظ نسبت این بزرگترته. ازت میخوام که این ازدواج رو قبول کنی دخترم. اگه قبول نکنم چی؟ پس قبول نکن. هرچی میخواست بشه شد دیگه. الان هیچ کاری نمیشه کرد. تو دیگه باید تو این خونه باهاش زندگی کنی. این میتونه زن شما باشه ولی مامان من نه. شما شنیدی؟ به هیچ وجه. تو چرا وایسادی؟ بشین و صبحانه‌تو بخور.
سلام علیکم. سلام. به به، چطوره؟ زیبا شدی. ممنونم. من برات آب میارم. باش. یعنی چی؟ نه سلامی نه علیکی. شما شرکتتون رو ببندین دیگه. چرا دختر؟ برای چی؟ نه، این همسرتون به نظرم یکم مشکوکه. منظور چیه دخترم؟ نمیدونم با کی تلفنی حرف میزنی. اینجور دخترها واسه تامین زندگیشون با مردای بزرگتر از خودشون شاید ازدواج بکنن، ولی تو عشق عاشق پسرای جوون میشه. نمیدونم چجوری تو جامعه فریب کار افتادی. بفرمایید. برات غذا گرم کنم؟ حداقل با اون غذا بخور. بعد هم میخورم بابا. تا کی میخوای اینطور رفتار کنی؟ تا وقتی که این از زندگی شما بیرون بره. تا اون وقت. خیلی لجبازی. به شما رفته. این موهاتو دیگه باز نذار. این شال گردن نیست، واسه سر کردنه. رنگای روشنم نپوش. من اصلا خوشم نمیاد. هشتام کور شد. سورپرایز! منیب تویی؟ وای خدای من، دارم خواب میبینم. آره گوشاتو میکشم تا تو باورت بشه. آخ باورم شد. بابا گوشمو ویل کن. ولی تو که گفته بودی ماه بعد میاد. خب اگه بهت راستشو میگفتم که سورپرایز نمیشدی. حالا سورپرایز چطور بود؟ خیلی عالی. واقعا خوشحال شدم. برای تو. ممنونم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. قراره فقط نگاه کنی یا میخوای بشینی؟ میشینم. یه بار دیگه این کارو بکنی میکشم. من دلم برات سوخت. راحت نمیذارمت. یه بار دیگه زبون درازی بکنی زبونتو قطع میکنم. حواست باشه. دختره پررو. من راستش بابا این روزا فشار خونش بالاست. واسه همین از خدمتکارا عصبانی میشه. خب اینجوری که بیشتر فشار خونش میره بالا. خب من همینجوری وایسم یا ازم پذیرایی میکنی؟ معلومه پذیرایی میکنم. تو بشین من برات غذا میارم. هم غذا میخوریم هم حرف میزنی. حتما. چیو میخوای بهم ثابت کنی هان؟ من شوهرتم. عقدت کردم و آوردم اینجا فراریت که ندادم. حالا برای من زبون دراز میکنی. اون زبونتو قطع میکنم.
به منیب چی میگفتم؟ که بابام به جای اینکه منو عروس کنه خودش عروسی کرده؟ شما واسم آبرو نذاشتین بابا. دخترم عقد کردم، گناه که نکردم. تازه عقدم ثواب داره عزیزم. واسه ثواب کردن فقط همین یه راهو داشتی؟ قبل از اینکه منیب چیزی بفهمه و راجبمون فکر بد بکنه اون از اینجا بیرون کنی. زودتر بندازینش بیرون. این اصلا ممکن نیست. تو این دنیا همه چی ممکنه. حالا داری کجا میری؟ میرم پیش منیب. اگه اون اینجا بیاد و اون دختر این نحسو ببینه همه آبرو و شخصیتم زیر سوال میره. شما که به فکر آبروی خودتون نیستی. کی منو به دیدن بابات میبری؟ دارم با تو حرف میزنم ببینم تو که میدونی هفته بعد دوباره برمیگردم. آره میبرمت پیشش. منیب میخواستم یه چیزی بهت بگم. راستش یه دختر حیله‌گر بابامو تو دام خودش انداخته و به طمع پول و ثروت باش ازدواج کرده. واسه همین این روزا با بابام یکم به مشکل خورده. اوضاع تو خونه اصلا خوب نیستش منیب. چی؟ به جای من عمو ازدواج کرده؟ یه کاری کن منو با مامان جدیدت آشنا کن. منیب فکر کردی دارم شوخی میکنم؟ پس تو این شرایط چی بگم آخه؟ خیلی دیوونه. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. ریجا ریجا به حرفم گوش کن. حتی دیدن صورتت واسم غیر قابل تحمله. تو خجالت نکشیدی با همسن بابات ازدواج کردی؟ ریجا تو منو اشتباه فهمیدی. ماجرا اینطوری نیست. ببین سکه دو رو داره و تو فقط یه روی اونو دیدی. گاهی وقت آدمو مجبور میشن یه کارایی بکنن. مزخرفاتتو تمومش کن و از این به بعد تلاش نکن که با من حرف بزنی. فهمیدی؟ چه نیازیه که با هم دعوا بکنیم؟ ما میتونیم با هم دوست بشیم مگه نه؟ دوستی با تو؟ تو چطور فکر کردی که با یه دختر پایین شهری مثل تو دوست میشم ها؟ برو گم شو. درسی هیچ وقت با این صورت نحس جلوی منیب ظاهر نشو وگرنه برات بد میشه.
سلام علیکم. اوه منیب، چطوری پسرم؟ کاملا خوبم، شما چطورین؟ منم همونطور مثل همیشه. تو بگو پسرم. دفعه قبلم اومدم ولی شما نبودین. آره، ریجا بهم گفت راستش یک کم سرم شلوغ بود واسه همین نتونستم ببینمت. به هر حال پسرم بفرما بشین. یه لحظه منو ببخش. بفرما بشین. راستش یه دختر هیله‌گر بابامو تو دام خودش انداخته و به طمع پول و ثروت باش ازدواج کرده. واسه همین این روزا با بابا مشکل دارم. اوضاع تو خونه اصلا خوب نیست. خیلی خوب، این داروهاتو عوض میکنم. انشاءالله حالت بهتر میشه. خیلی ممنونم. من هیچیم نشده. ماهنورم الکی نگران شده داره شلوغش میکنه. شما فعلا این داروها رو بگیرین. ماهنور جان لطفاً چند دقیقه بیاین تو اتاقم، کارتون دارم. من برمیگردم. بشین لطفاً. بله خانم دکتر. ماهنور، من چندین بار بهتون تذکر دادم که مادرتون به پیوند کبد نیاز داره، ولی شما هیچ اقدامی نکردین. هر لحظه ممکنه یه مشکل جدی براش پیش بیاد. خدا نکنه. من دارم همه تلاشمو میکنم ولی شما که میدونین وضع مالی ما خوب نیست. من با رئیسم حرف زدم ولی هنوز جوابی نداده. شما که گفته بودین قسطی میتونم پرداخت کنم. آره میتونین، ولی حداقل باید قسط اولو پرداخت کنین. باشه، فقط یکم بهم مهلت بدین، من یه کاریش میکنم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. در مورد بانداژ دستش و زخم رو صورتش میپرسید. منم گفتم که افتاده و الکی حرفمو پیچوندم. من اخلاق منیبو میشناسم. اون واسه یه حیوان دلش میسوزه. اگه اون از واقعیت ماجرا چیزی بفهمه چی میشه بابا؟ چه فکری میکنه؟ واکنشش چیه؟ محض رضای خدا دلت به حال زندگی من بسوزه. اونو طلاق بده و از اینجا بفرست بره. دخترم، حالا که مامانش هم فوت کرده اون کجا بره؟ به جهنم بره، به درک. شما نگران اون هستی ولی نگران دخترتون نه. بابا چتون شده؟
شما طاقت دیدن اشک منو نداشتی، ولی امروز به یکی دیگه دل بستی. محبت دخترتون از دلتون رفته بابا. اینجوری نیست دخترم، تو که زندگی منی. بابا دارم بهتون میگم، من بدون منیب میمیرم، فهمیدی؟ دشمنت بمیره عزیزم. این چه حرفیه که میزنی؟ باشه، به من یه خورده زمان بده. الو؟ بله منم. چی؟ کی؟ انا لله و انا الیه راجعون. باشه من الان راه میافتم، خودمو میرسونم. چی شده؟ اتفاقی افتاده؟ خانداداش فوت کرده، باید فوراً برم. عمو جون فوت کردن؟ اما چطوری؟ حمله قلبی دخترم. مرگ فقط دنبال بهونه است دیگه. ببینم اونم میره؟ به نظرم الان اصلا مناسب نیست. بیا با هم بریم. سلام علیکم. بشینید براتون آب بیارم. ریچا، کسی اینجا نیست؟ ریچا! بله خانم جان، چی شده؟ بیهوش شده، اهل خونه کجا؟ باید بری بیمارستان. آقا که تشییع جنازه داداشش رفته و ریچا خانمم باهاش رفته. خانم جان. خیلی خوب باشه، من اینو میبرم بیمارستان. هر وقت ریچا اومد بهش بگو. چشم آقا. اما چی؟ اگه خانم کوچیک بفهمن که شما خانمو بیمارستان بردین ممکنه منو کتک بزنن. یه چیزی رو همیشه به یاد داشته باش، هیچ وقت کسی رو تو مشکلات به خاطر ترس و وحشت تنها نذار، فهمیدی؟ اینا آدمای ظالمین. خانم جان. خواهش میکنم پاشین، باید به هوش بیاین. آبروی منو که جلوی همه بردی. من عمدن این کارو نکردم فیدا. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. من بهت کمک میکنم، اما این دنیا
بر اساس بده بستون پیش میره عزیز دلم. من نفهمیدم. دیگه اونقدرام نفهم نیستی که. خوشگلی، زیبایی، جوونی و به جز مامانتم هیچ کسی رو تو این دنیا نداری. دنیام خیلی آدمای بد داره. ممکن از زیبایی سوء استفاده بشه. آقا من از اون دختر رو نیستم که شما فکر میکنی. ای بابا، من کی گفتم تو از اون دخترها هستی؟ من فقط میخوام اینو بهت بفهمونم که از وقتی دیدمت دلم نمیخواد به چیز دیگه ای نگاه کنم. من تو این دنیای ویرون تو رو خوشبخت میکنم. من میخوام باهات ازدواج کنم. بله؟ آقا شما چی دارین میگی؟ ببین، واسه عمل مامانت هر چقدرم پول لازم باشه من میدم، اما قبلش تو باید به عقدم در بیای و در ضمن اگه مخالفت کنی من شغلم از دست میدم. تو همینجوری بهم بده، کاری باید بدهی تو بدی. خوب فکراتو بکن. فرصت داری، عجله‌ای هم نیست. بعداً تصمیمتو بگیر باشه؟ ببین من چه بدی دارم؟ یه آدم سالم، سرحال، جذاب و مهربون. من دیگه میرم. گوش کن، به پیشنهادم خوب فکر کن. فرصت خیلی کمی داری عزیزم. و بعدش یه روز حال مامانم خیلی بد شد. مجبور شدم اورژانسی ببرمش بیمارستان. من چاره دیگه ای نداشتم. مجبور شدم خودم رو گرو بذارم و اونو نجات بدم. اما متاسفانه بازم نتونستم نجاتش بدم. از شرایط یکی دیگه سوء استفاده کردن گناه. من نمیدونستم که اما تا این حد میتونست پست باشه. از این ناراحتم که ریجا چرا به من دروغ گفت. اون دختر خوبیه، خیلی هم دوستتون داره. دوست داشتن. همچین آدمی نمیتونه کسی رو دوست داشته باشه، فقط میتونه خودش رو دوست داشته باشه. همین. اما شما استراحت کنین، من داروهاتون رو میارم. من باید برم خونه. شما نمیدونین ممکنه چقدر عصبانی بشه. نیازی نیست بترسین، من کنارتون هستم و حواسم به همه چیز هست. شما استراحت کنین. من از خدمتکار پرسیدم، اونا هنوز خونه نیومدن. پس نگران نباشین، قبل از اومدن اونا به خونه شما رو میرسونم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تو کی برمیگردی؟ احتمالاً 6 ماه دیگه. اما لطفاً تا اون موقع باباتو راضی کن که این دختر رو طلاق بده باشه. اگه بابام بفهمه هیچ وقت واسه ازدواج راضی نمیشه. ببین ازدواج کردن هیچ مشکلی نداره، ولی چه لزومی داشت با یکی همسن دخترش ازدواج کنه؟ آخه چرا این کارو کرد؟ من
بابامو راضی میکنم. اون حرف منو زمین نمیندازه. امیدوارم اینطور باشه. کافیه بابا. واسه آخرین بار دارم میگم اون دختره رو طلاقش بدین. اگه بابای منیب منو به خاطر ازدواج شما قبول نکنه من میمیرم بابا. اما دخترم، بابای منیب با ازدواج من چه مشکلی داره؟ اگه شما با یه زن بیوه ازدواج میکرده این موضوع فرق میکرد. ولی وقتی با یه نفر همسن دخترتون ازدواج میکنین مردم چی میگن؟ من چطوری بهتون بفهمونم؟ من نمیدونم. شما باید اون دختره رو طلاقش بدین، وگرنه جسد منو اینجا میبینی. این چه حرف مزخرفیه که میزنی؟ دیوونه شدی؟ حالا گریه نکن. باشه، طلاقش میدم. همینجوریش هم اون مثل یه مرده متحرک داره زندگی میکنه. من به فامیلمون هنوز چی در موردش نگفتم. اما دخترم، به خاطر خوشحالی تو این فداکاری رو میکنم. اون از زندگی میندازمش بیرون. طلاقش میدم. ممنونم بابا. راننده زود باش را بیفت. اون ماشین رو تعقیب کن. منیب دوباره برگشته اینجا؟ پس چرا به من خبر نداده؟ واقعا خیلی عالیه. این زن؟ تو چطور جرأت کردی با منیب بگردی؟ داری چی کار میکنی؟ تو به من دروغ گفتی؟ تو گفتی اسلام آبادی؟ یعنی تو 6 ماهی که داری منو فریب میدی و با این زن لذت دنیا رو میبری؟ حرف دهنتو بفهم. این زن عقدی منه. تو بابات بی احساس و خیلی ظالمی. از شرایط مردم سوء استفاده میکنی. واقعا خجالت نمیکشی؟ آره دروغ گفتم، ولی دروغ من و تو خیلی با هم فرق داره. تو دروغو برای منفعت خودت گفتی، ولی من دروغو واسه نجات دادن یه مظلوم از ظالم گفتم. فهمیدی؟ بیا بریم. गवाह से यार तू मेरे इश्क दा निकले आ बेवफा तू अखा किसे होर नाल
دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.